با نام خدا یاری خدا. سلام دوستان عزیز، من حکیمی هستم از آلمان. خوش آمدید به برنامه نوبتی خودتان. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید. پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار. دوستان عزیز، میخوام امروز در برنامه درباره یکی از شهرهایی که ما سفر کرده بودیم بهر شما معلومات بدهم. این هم باشه شهر اسن آلمان. اسن یک شهر است در غرب آلمان، در ایالت فدرالی رین وستفالی شمالی. شهر اسن در مرکز ولایت رور و منطقه رین رور یکی از کلانترین اگلومراسیون‌های شهری در جهان جایگیر است. شهر اسن پس از شهر کیل، دوسلدورف و دورتموند آن چهارمین شهر کلانترین در ساحه اقتصادی آلمان می باشد. شهر اسن همچون یک شهر مستقل در داخل ناحیه‌های معموری دوسلدورف و با اهالی 590 تا 600 هزار نفر می باشد. اسن در روی خط شهرهای کلانترین در آلمان جای نهم را اشغال می کند. یعنی اسن نهمین کلانترین شهر آلمان به حساب می رود. تاریخ پیدایش شهر اسن به سال 800 میلادی راست می آید و به قول بعضی نوشته‌هایی که در اینترنت هستند تقریبا سال عصرهای 8 یا 9 این شهر ساخته شده است و عنوان گرفته است. ساحه نقلیات یا ترانسپورت در این شهر خیلی خوب به راه مانده شده است. مثلا میگیریم وокزال راه آهن این شهر را که یکی از بهترین ها بوده به کاتگوری 1 در آلمان داخل کرده شده است و در 20 گانه وокزال های بهترین آلمان شناخته شده است. شهر اسن با چندین شهرهای دنیا برادر شهر می باشد، از آن جمله با ساندرلندی ولیکو بریتانیا، تامپری فنلاندیا، گرنوبلی فرانسه، نیژنی نوگورود روسیه و تل‌آویو اسرائیل. ساحه توریسم و ساحه گردشگری در این شهر خیلی خوب به راه مانده شده است و خیلی جاهای دیدنی و زیبا هم دارد این شهر اسن. در سال 2010 میلادی در یکجایی با شهرهای پیچهای مجارستان و استانبول ترکیه اسن پایتخت فرهنگی اروپا بود. در این شهر آثارخانه‌های خیلی و موزه‌های خیلی دیدنی و جالب جایگیر شده است. دوستان عزیز، این هم بود کمی معلومات درباره شهر اسن. چون ما به این شهر اصلا راست دیگه با ماشین رفته بودیم، سریق ماشین صورت گرفت سفری ما و از شهر اسن به سمت فرانسه یا که پاریس از طریق اتوبوس صورت گرفت. به همون خاطر دوستان همه این نوارها رو ما در این نوار جمع آوری کردیم و بریم با هم از نزدیک اینها رو دانه به دانه تماشا کنیم و فکر و ملاحظه درخواست شده که دارید دوستان عزیز در زیر ویدیو حتما کامنتر یا با ما شریک بسازید. در کوچه های شهر دورتموند دوستان عزیز، چون گفتیم شهر دورتموند خیلی سرسبز شهر است و در جهان سومین شهر است که از جهت سرسبزی نام کشیده است و خیلی شهر ریمونت کردند، چی میگن به حساب تازه کردند، نگاه کردند. ما خود بسیار جاده ها و خیابان ها بسته هستند. دوستان از طرف چپ اهمیت بدین خانه های تازه نمیسی که در جهان مشهور هستند و همین لایه هاشون ببینید. اما خانه ها در بعضی جاهای کوچه های شهر دورتموند دیده می شود. جالب دیگه دوستان، در شهر دورتموند مترو هست، هم مترو هم تراموای یا که متروشو میگن به خاطر که بیشتر در بالا میگردن. 77 کیلومتر دارد در عموم در شهر و 20 کیلومتر زیر زمین بوده است. در کجای خواندم در اینترنت بسیار چه زمانوی بازم اگر بگذاره اول بینید چقدر زیبا و دیدنی هم هست. اینا بینید، این هم از یکی از ترانسپورت های شهر دورتموند. دوستان عزیز، ما از شهر دورتموند آماده هستیم و میرم طرف شهر اسن. نصیب باشه و حتما شما رو در جریان برنامه باز خبردار میکنیم.
دوستان ما در جاده‌ای که از طرف دورتموند طرف اسن میروم در همونجا قرار داریم فعلا. ببینید هم کوچه ها و تراسه های آلمان. نگه نگفتن همون دیگر در تمام اروپا تراسه ها و شهرها همه با پولن. یکانه جایی که من فعلا دیدم در آلمان است که پول نمیتن داره، مثلا بدون پول مگذاری میره لوبوشا. اما در دیگر دولت ها مثل پولش، فرانسه، ایتالیا، اسپانیا همه جا با پول هست. تا جایی که من دیدم و میدونم دیگر دولت ها رو نمیدونم. این هم یکی از شاهراه های دورتموند و اسن. دوستان عزیز سرسبزی در راه ها رو ببینید. همش گلهای پیچان، گلهای درخت های چی خیلی زیبا بود. متاسفانه کمکش دایره کردیم. شاید این طرف هم باشه. خیلی دیوار بود، نه که دیوار از بوته و از سبزه و همه چی سرسبز کردگی بشه خوب زیبا بود. یعنی در اون جنگل چی خیلی سرسبز است. دوستان عزیز نزدیک شهر اسن شدیم. یکی از شهرهای زیبا و دیدنی آلمان. شهری اسن انا گفتن مراد شهر اسن در 45 کیلومتری شهری دورتموند قرار دارد. Rechts abbiegen auf am Hauptbahnhof, dann geradeaus auf Freiheit. خیالم که اینجا غرب یا وокزال شهر اسن باشد. طرفی وокزال بوسها و چیهای شهری اسن دوام تا انا مو ازلاکی دبیکو چیکو. Nach 100 Metern links abbiegen auf Hache Straße. Links abbiegen auf Hache Straße. Nach 300 Metern links abbiegen auf Hindenburgstraße. دوستان عزیز چنانچه گفتیم سفرهای ما از شهر اسن به طرف پاریژ یا که فرانسه به طرف خانه از طریق اتوبوس صورت گرفت و ما ششتیم در اتوبوس و میریم طرف نصیب باشه فرانسه.
این هم از برآمدگاه های شهری اسن می باشد. خیلی سرسبز هم هست شهر اسن، خیلی زیبا و دیدنی و باور که ساحه نقلیات در اروپا خیلی خوب برآمده شده است. مثلا امی اتوبوسی که ما شدیم خیلی جاهای خوب، زیبا و راحت کننده داشت. مثلا سیدنیاش خیلی خوب بودن، راحت کردیم تا رفتن رسیدن پاریژ، هیچ خستگی یا که افسردگی ندیدیم. خیلی براحت، زیبا و گفتی که پاکی بیگان ممانعت انشالله که رفته رسیدیم به شهر پاریژ. دوستان عزیز، چنانچه گفتیم سفرهای ما از طریق اتوبوس صورت گرفت و ما چندین شهرهای دیگری آلمان هم از بینش عبور کردیم و گذشتیم و راست دیگه نفهمیدیم که کدام شهرها هستند. و اون خاطر دیگه ما از فرصت استفاده بردیم، گفتیم بیا هم بیکار نشینیم و از این طریق از داخل اتوبوس چندین نوارها بگیریم به هر معلومات پیدا کردن شما دوستان عزیز. و این هم شاهراهی مثلا اسن پاریژ می باشد که در پهلوی ما خطهای قطار یا پاییز ساخته شده است و این هم میبینید در عکس‌های نوارهای خود قطارهایی که از طریق شهر اسن میگذرد. و میده میده ما میریم طرف فرانسه. سفر ما خیلی طولانی بود دوستان عزیز و ما چنانچه گفتیم چندین شهرهای دیگری آلمان هم از ما بینش گذشت کردیم و عبور کردیم. و شما دوستان عزیز توجه کنید به شهرسازی و ساختمانسازی شهرهای آلمان. خیلی ساختمان ها و ارکیتکتورای شهرها از همدیگر فرق میکنند و خیلی ارکیتکتور یا ساحه خانه سازی یا که بناسازی در این دولت آلمان خیلی رشد کرده است. در تمام اروپا تقریبا همه شهرها و یا راههایی که شهرهای کلان یا بزرگ را با هم میپیوندد پولکی میباشند، یعنی از طریق پول پرداخت کردن است. اما در آلمان این گونه نیست. تمام شهرهایی که یا که جاده هایی که شهرها را میپیوندند همشون بی پول است و ما اولین دولتی در چی دیدم در اروپا دیدیم که خیلی هم براحتی آدم میتونه که از این شهر به اون شهر عبور کنه بدون یگان پول پرداخت کردن. یعنی بدون از این هم ساختمان هایی که چون گفتیم خیلی رشد کرده است در آلمان. این هم دیگه شهری آلمان است اما نمیدونم کدام شهر است چون دیگه اطلاعات کامل در این باره این شهرها نداریم. چنانچه دوستان گفتیم سفر ما خیلی طولانی بود، از طرف روز هم ادامه کرد و از طرف شب هم و میده میده ما هم نزدیک شدیم به شهر دیگری آلمان و این هم نزدیکی شام است و نصیب باشه ما در شامگاه یا که از طرف شب در این شهر میرسیم و میده میده میریم طرف فرانسه. ما میده میده با دیگه شهری آلمان وارد شدیم، دیگه شب شده ایستاده است و نصیب باشه اینا ببینید دوستان عزیز. از طرف شب هم ما در این شهر نوار داشتیم و چون نوارها را قطع کردیم به خاطر که شب است خوب صفت برنامه خوب نمیاد و ما رسیدیم به فرانسه به شهر پاریژ. دوستان عزیز به شهر پاریژ رسیدیم. به یک گوشه‌اش یکی از ایرپورت های و میدان های هوایی با نفوذی با نام شارل د گول پاریژ می باشد و این ببینید دوستان ترمینال 1 ترمینال 2 از در نوارهای شما معلوم می شود و ما اینجا ایستگاه داشتیم و چند دقیقه بعد باز میریم دیگه طرف های شهر پاریژ. دوستان عزیز شهر پاریس یا شهر پاریژ یکی از شهرهای کلانترین در اروپا یا در جهان می باشد و معرفی کردن دیگه نیاز ندارد. این شهر پاریس یا شهر پاریژ یکی از شهرهای بهترین دنیا به حساب می رود و جایهای زیبا و دیدنی خیلی هم زیاد دارد
و شما در نوارهای خود چنانچه دیده ایستادین. ما در یکی از گوشه‌های شهر وارد شدیم و ناگفته نماند دوستان عزیز، من میخوام که اینجا برنامه را خاتمه بدهم و این هم بود کم معلومات درباره سفر نوبتی ما و شما را دعوت میکنم به چند لحظه های زیبا و دیدنی های منظره های شهر پاریژ که در این نوار من جمع آوری کردم، شما هم تماشا کنین. این هم ساختمان ها و شهرسازی شهری پاریژ می باشد و باقی دیگه گفتی گپا پر حرفی نمی کنم. شما را به خدای پاک و منان میسپارم تا برنامه های بعدی. خداوند یار و مددگار همه ما و شما باشد. بدرود. شما هم چند لحظه از این جاهای زیبا و دیدنی بیننده باشید.